صبح ساعت چند فروشگاه رو باز میکنین؟ ما صبح 9 صبح هستیم. شبا ساعت چند میبندین؟ شبا تا 11 و نیم شب هستیم یه سره. واقعا دیوونه نمیشین؟ نه برای چی دیوونه شه؟ من یه آدم کاسه دیوونه میشه. ما حتی جمعه هم هستیم، حتی عاشورا تاسوعا هستیم، یه سره هستیم، دیوونه هم نمیشیم، هستیم یه سره. ای بلا خوب پول در میاییدا. نکن آقای باشا، نکن